بسم الله الرحمن الرحیم. در این لیکچر ما سری کش کار میکنیم که چطور ما از وندر یا سپلایر با کش سودا یا ایتمز یا گودز پرچیز میکنم. در وقتی که ما میرم با کمپانی وندر یا سپلایر و ما دایرکتلی امو از وندر اجناس یا گودز میخرم و واپس برش پیمنت در امونجا میکنم. میم ای از بدون پرچیز آردر و ریسیو انتری ای پروسس میشه. میم سر انتر بیلز یا از کستمر میتونین که از وندر انتر بیل شما از اینجا میتونین سر انتر بیل کلیک میکنین. از اینجا شما دیده میتونین وندر انتخاب میکنین. فور ایگزامپل عبداللطیف اینجا که به کدام تاریخ شما مسودا پرچیز میکنین ای تاریخ میایه. اینجا ریفرنس نمبر شما نوشته کده میتونین. این ترمز هستن. خو ای به این خاطر که ما دایرکتلی پیمنت میکنم ما انتخاب نمیکنم ای ترمز. اینجا شما باید فکرت باشه که یک طرف اکسپنسیز است و دیگر طرف ایتمز. که سر اکسپنسیز کلیک کردین این مصارفات میشه. سر ایتم که کلیک کردین ای از اینجا شما ایتم انتخاب کرده میتونیم. فور ایگزامپل از این وندر یا سپلایر کدام اجناس شما پرچیز کردین. از اینجا شما فور ایگزامپل آیفون 15 پرو مکس هستن. سر از این که کلیک میکنین اینجا در کوانتیتی این دیسکریپشن است. در کوانتیتی شما کوانتیتی انتخاب کرده میتونین. فور ایگزامپل ما دوتا انتخاب کردیم. ای شما پرینت کرده میتونین. سر سیف انکلوز کلیک میکنین ای سیف میشه. واپس میخوایم ای برش پیمنت در موجه میکنین. سر پی بیل کلیک میکنین. از اینجا شما ای انتخاب کرده میتونین. یا فیلتر بای نیم هم از اینجا شما انتخاب کرده میتونین. ای که کلیک کردین باز پی سلیکتد بیس سر ازی کلیک میکنیم. باز سر دن ای چی میشه ریکارد میشه. واپس میخواین ای را دیلیت کنین. سر ریپورتس که کلیک کردین مین با پرچیزز و پرچیز با اندر سمری ای را کلیک میکنم. در اینجا سر ای اماونت دبل کلیک میکنم. واپس سر ای ترانزکشن دبل کلیک میکنم و سر دیلیت که کلیک کردین ای واپس میشه دیلیت میشه. از ریپورت شما ای دور میشه. شما سر یس کلیک که ریپورت شما ریفریش شوه. شما بیلانس دیده میتونین که ایرا چی هستن؟ صفر هستن. ای بود با نقد با پیسه نقد پرچیزی ایتم یا گودز از وندر یا سپلایر بدون پرچیز آردر و دیگه اینوینتری ریسیو و این پروسس که در وقت شما با کش پرچیز میکنین ای در کویک بوک دسکتاپ سر ازی طریقه ما ریکارد میکنین.